بسم الله الرحمن الرحیم. امروز روز چهارشنبه هست. جلسه فوق‌العاده‌ای رو پیش‌بینی کردیم برای اون جلسه ای رو که از دست دادیم روز شنبه 24 فروردین ماه 1401 هست و جلسه 13 درس مکانیک سیارات. پیرامون نیروی ناشی از هایدروستاتیک پرشر روی سطوح می‌خواستیم صحبت بکنیم که یکی از کاربردهای درس مکانیک سیالات هست در امر بارگذاری سازه‌ها، خصوصا سازه‌های هیدرولیکی که برای مهار، انتقال و توزیع آب مورد استفاده قرار می‌گیرند. توصیه کردیم و این توصیه از جنس متد آف پرابلم سالوینگ هست که اگر یه مسئله به ما دادن به افتداب ساکن این مسئله رو بشکنیمش به یه سری مسائل ریستر و بعد موقعی که میخواییم مسائل مشکلتر رو حل بکنیم از این مسائل جزئی‌تر بهره بگیریم. گفتیم این سطوح به دو دسته تقسیم میشن: سطوح مستوی، سطوح غیر مستوی، و سطوح مستوی هم به سطوح افقی و سطوح قادم و حتی سه نوع شیب دیگه همین ورتیکال میتونست مورد نظر باشه و هم شیب دار. این ها هم که عملاً موضوعیت نداره از سود چون که منحنی شکستن و فوقی بودن چون بیمعنیه. برای هر کدوم از اینها مخصوصاً از این که شروع کردیم عمدتاً از دایرکت آپروچ استفاده کردیم، یعنی اینتگریشن دایرکت آپروچ اور اینتگریشن، و نتیجه‌ای که از این روش مستقیم برای محاسبه اینتگریشن در آوردیم ناظر بر این بود که مقدار نیرو F هستش حجم آبی که بالای سطح افقی قرار میگیره. این سطح افقی هست و این هم نمایش دیمانسینش هم از نوع F. مقدار نیروی انقدر هست، راستای اثرش عمود بر سطح و نقطه اثرش هم سنترافریای سطح سنتر آف ایریا. اگر چنانچه سطحمون قائم باشه باز از دایرکت آپروچ استفاده کردیم یا اینتگریشن و آمدیم مقدار نیرو رو به دست آوردیم یک دوم گاما H2 ضرب در B که B عمود بر سطح بود و برخلاف سطح افقی که نقطه اثر نیرو سنترال ایریا یا مرکز سطح بود، برای موقعی که سطح اون قائم هست اینجا میشد سنترال پرشر. موقعی که به سطوح غیر افقی یا قائم برخورد کردیم دو تا روی کرد رو میتونیم مد نظر قرار بدیم. حالا امروز میخوام هم در مورد این هم در مورد این هر دو تا گزینه رو ترای کنیم. گزینه اول استفاده از پیکره آزاد فری بادی دایگرام، روی کرد دوم دایرکت آپروچ و هر دو تا باید به این نتیجه بیانجام. منتها توصیه شد که ما بیشتر از فری بادی دایگرام استفاده کنیم چون از این را ساختمان
سابقه توی تقسیم فکر آزاد دارن از همین دروسشون من مستقیم یا غیر مستقیم به تقسیم فکر آزاد می انجامه. امروز می خواهیم در رابطه با اینتگریشن در یک آفروش صحبت کنیم، ببینیم عملا چجوری می تونیم یک مسئله رو که سطح مورد نظر اگر چنانچه این سطح آب باشه و این هم یه سطحی باشه که در تماس با آب هست و حالا اینجا این پایینش آب نیست، این بالاش آب هست، اگر چنانچه اینجا یه علامت اینجوری بزنیم یعنی عملا این سطحی هست که نمونش هم جلسه قبلی دید که میتونست ذخیره کردن آب رو مد نظر دارم. میخوام ببینیم نیرویی که بر این سطح وارد میشه به طریق اینتگریشن چجوری قابل محاسبه هست. اگر چنانچه این سطح رو ادامه بدیم و زاویه این سطح با خوب میسازه رو به تتانشون بدیم و بعد بیایم این رو 90 درجه بچرخونیم، این سطحی رو که الان عمود بر تابلو هست 90 درجه بچرخونیمش، اینجا محوری که ایجاد میشه این اسمش بذاریم محور X و این رو هم بذاریم محور Y و سطحی که ایجاد میشه اگر چنانچه این باشه بگیم این سطحی هست که بعد از چرخوندنش اینجوری میشه. 90 درجه چرخونیمش، میخوام ببینیم سه تا ویژگی رو به دست میاریم. اولا مقدار نیرویی که بر این سطح اثر میکنه چقدر است، راستای اثرش چی هست و نهایتا نقطه اثرش کجاست. یکی یکی شروع کنیم با روش دایرکت اپروچ یا اینتگریشن به این سوال پاسخ بدیم که اگر چنانچه خواستیم یک المان اینجا بگیریم، این المان اگر چنانچه اینجوری من نشونش بدم با دانشی که از درس ریاضیات مهندسی داری یا ریاضیات یک یا دو همونطور که مستحضر هستید، از اینجا تا اینجا دیوای از اینجا تا اینجا ای اکس و بعد با توجه به دانشی که از اون درس کسب کردیم از اینجا تا اینجا می شود وای و از اینجا تا اینجا هم می شود اکس، یعنی فاصله این المان تا محور وای ها این مقداره، فاصله این المان تا محور ایکس ها مبدا محور ایکس ها هم ایکس. ما باید بیان سوزنک نیرو رو حالا اگر چنچین ادامه بدیم، این هم همون دیوای سوزنک نیرو رو روی این به دست بیاریم دی اف دقیقاً مثل کاری که اونجا انجام داریم، سوزنک نیرو رو روی این به دست بیاریم و بعد شروع کنیم روی کل سطح اینتگرال دی اف سوزنک نیرو هستش پی روی این المان ضرب در بی ای. دقت بکنید که پی فشار روی این المانه، دی ای هم سطح این المان است که هستش دی اکس دی وای. حالا ما باید دو تا کمیت رو روشن کنیم تکلیفش رو، یکی تکلیف پی رو مشخص کنیم، دی ای هم که گفتیم همین دی اکس دی وای. اگر فاصله این المان فاصله این المان تا سطح آزاد آب به هیچ نشون بدیم، فاصله این المان رو که یه نقطه در واقع تا سطح آزاد آب به هیچ نشون بدیم
میتونیم به جای P بذاریم H گاما، گاما سیار ضرب در H T. بعد اگر چنانچه توی این مثلثی که اینجا تولید میشه، این مثلثی که اینجا تولید میشه سینوس تیتا رو و کوسینوس تیتا، اینجا ما عمدتاً با سینوس تیتا کار داریم چون میگیم H مساوی هست با Y ضرب در سینوس تیتا، خود سینوس تیتا هستش H به بتا، این زاویه 90 در نتیجه H میشود Y سینوس تیتا. بریم به جای H مقدار بذاریم اینتگرال بگیریم BF پیش مساوی به جای این هم روی A به جای گاما که خودش به جای اونم بذاریم Y ضرب در سینوس تیتا و به جای دیه هم خودش اینتگرال دیه اف میشود اف، این هم گاما سینوس تیتا را اگر چنانچه بیرون بیاریم میشه گاما سینوس تیتا اینتگرال روی ای وای دیه. خب اگر برگردیم به استاتیک نگاه کنیم میبینیم این اینتگرال y d a هستش a ضرب در y بار یا a ضرب در y center of area، یعنی عبارت دیگه y center of area مثال یک روی a اینتگرال روی a y d a هست. این رابطه رو شما از استاتیک دارید، میتونید اینتگرال y d a رو با y c ضرب در a جایگزین کنید. اگر چنانچین کار رو بکنید f نیرو مقدار نیرو میشود گاما سینوس تیتا اینتگرال رو هم به جاش بذارید y c ضرب در a. حالا خوشبختانه میتونید به جای وای سی ضرب در سینوس تیتا هم بذارید اچ سی ای میشه مساوی با گاما اچ سی ضرب در ای. یعنی چی؟ یعنی برای به دست آوردن مقدار نیروی اف که براینده این نیروها هست باید بیاید گاما سیار رو ضرب در این سطح بکنید ضرب در فاصله سنتروید این سطح تا سطح آزاد. حالا بیایم بگیم سنتروید این سطح کجا هست و چجوری HSE نمایان میشه. مثلا اگر چنانچه سنتروید اینجا باشه ما باید این رو بیارمش اینجا سنتروید این سطح رو و بعد اینجا بگیم از اینجا تا اینجا HSE. اگر بخوام ببینیم ارتباط وای سی و اچ سی که تو این شکل نشون داده تو این اینجا کجا هست قطعا از اینجا تا اینجا اچ سی هست وای سی هست و از اینجا تا اینجا هم. چرا من توصیه استفاده از دایرکت آپروچ رو برای موقعی که صفحه به صورت مستوی باشه نمی کنم عمدتاً به خاطر همین تفسیرهایی که برش مترتب هست که این چسی رو تجارب 25 ساله نشون داده که دانشجو اپریشیت نمی کنه که نسبت به کجاست. ولی اگر چنانچه این مهم براش فراهم باشه باید چسی رو که اونجوری به دست میاره با اون روش دایرکت آپروچ یکی بشه. حالا من برای کرف سرفس این کار را انجام میدم و اما راستای نیرو چون سوزنک‌های نیرو همگی عمود هستن پس بنابراین
به رایندشون هم بستر عموده. من پس دو تا سوال پاسخ دادم. یک، دایرکشن رو گفتم عموده. دو، مقدارم اینه. ولی غلط هست که من اینجا بیام نیرو رو اینجا بذارم. باید برم نقطه اثر نیرو رو با اینتگریشن به دست بیارم. و اما چجوری میتونیم نقطه اثر نیرو رو به دست بیاریم؟ برای این سوزنک نیرو لنگر رو نسبت به محور X حساب میکنیم، برای برایند هم لنگر رو نسبت به محور Y حساب میکنیم و این دوتا رو با هم مساوی قرار میدیم. اگر چنانچه F برایند باشه، این ضرب در Y، من حالا این رو به CP نشون میدم و بعد بهتون میگم که این CP با C چه فرق داره، با Y C چه فرق داره. این نقطه هست، اگر چنانچه مثلا من این نقطه رو با یک رنگ متفاوتی نشون بدم، این سی هست، این سی پی هست. من میخوام از اینجا تا اینجا رو به دست بیارم و میخوام از اینجا تا اینجا رو به دست بیارم که میشن مختصات سنتر آف پرشر. خب نیرو در اینجا اثر میکنه، عمود بر سرده، لنگرش نسبت به محور وای میشه وای سی پی ضرب در اف. این مساوی هست با باید برم برای این سوزنک نیرو دی اف در آرمش بازوش اندازه وای ضرب کنم و روی هی یک کار بگیرم. وای سی سنتراف، یعنی وای سنتراف ایریاس، سی پی سنتراف پرشر، وای سی پی وای سنتراف پرشر. خب اگر چنانچه من برم به جای اف همین مقداری که اینجا بود بذارم، یعنی بذارم گاما اچ سی ای یا گاما فرقن کنی یا این یا این، از بده اینکه کدوم رو بذاریم، شاید اول اون طرف رو ساده کنیم. به جای دی اف میتونیم بذاریم گاما اچ دی ای، یا میتونیم بذاریم به جای بنویسمش اینتگرال روی ای، به جای دی اف میتونیم بذاریم گاما وای سینوس دیتا، این به جای دی اف گاما وای سینوس دیتا ضرب داره. یه وای هم اینجا داشتیم، البته دی اش من میذارم و بعد هم این وای میذارم. از اینجا تا اینجا دی اخه، این هم وای که اینجا بود و عملا این رو حالا عملا اگر چنانچه دقت بکنید ببینید یه گاما سینوس دیتا اینجا دارید. اگر اف رو هم برس به گاما سینوس دیتا بذارید، گاما سینوس دیتا بذارید، عملا هست میشه، میشه گاما سینوس دیتا Y C A. خب مجددا این رو بازنویسی کنیم، گاما سینوس تیتا رو هم بیرون بیاریم، اینتگرال A گاما سینوس رو بردیم بیرون، نه Y در دار میشه Y دو دی A. گاما سینوس تیتا و گاما سینوس تیتا را اگر چنچه بزنیم میشود وای سی در ای مساوی با اینتگرال وای دو ای ای. خب عزیزانی که از درس استاتیک اطلاعاتی رو دارن، این وای دو دی ای مشهوره، یه چیز خاصی هست، یعنی در واقع مثل این هست که شما میاد دی ای رو در مربع وای دو ضرب میکنید، دی ای فاصلش تا محور وای هستش وای، در وای دو که ضرب میکنید بجه که فرست مومنت آف اینرشیا به دست بیاد چی به دست میاد؟ سکند مومنت آف اینرشیا به دست میاد.
یعنی عملا این اسمش میتونیم بذاریم آی نسبت به محور X. Y C ضرب در A مساوی با البته یه چیز دیگه رو من از قلم انداختم و اون Y C P بود. اینجا هم Y C P چون من دنبال Y C P هستم. اینجا هم پس بنابراین یه Y C P میخوام. این هم میشود Y نسبت به محور X. خب ما یک قضیه داریم که باز دوستان باید ریفرش کنن ذهن بنده رو تحت عنوان پارالل اکسس تیوره. کجا خوندید پارالل اکسس تیوره؟ توی توی استاتیک. پارالل اکسس تیوره چی میگه؟ میگه اگر چنانچه شما نسبت به محور S second moment of inertia رو داشتید، میتونید بیاید این رو بندیسیدش آی نسبت به محور سنتروید بعد جهده X. حالا X میتونم پایین بذارم، C رو باید بذارم. آی نسبت به اکس سنتروید به اضافه یه مقداری. این مقداره چقدر بود؟ مساحت داره تبانده یه فاصله دو تا محور. اگر چنانچه مساحت رو اینجا بنویسیم بعد اینجا باید ضرب به مربع چی رو کنیم؟ فاصله بین دو تا محور، یعنی فاصله بین سنتروید تا وای سی به توان دو. این عملا شد پارالل اکسس تیوری. یعنی من میتوانم به جای این آیه اکسه بذارم. ممکنه یکی بگه خب همینجا دیگه تمام بود چون اکثر جداولی که تو استاتیک داریم برنس با آیه اکس میدم. منطقه من میخوام یه تفسیر دیگری بذارم روی این صحبت. جلسه قبلم یه ادعایی کردم که میخوام ثابتش کنم. هم موقعی که شکل صرف قائم باشه، هم موقعی که اینکلاین باشه و هر موقع دیگری میخوام نشون بدم که همواره سنتر آف پرشر از سنتر آف ایریا پایین تر هست. چجوری؟ اگر چنانچه برم تو این رابطه به جای وای سی پی خودش اونم وای سی ضرب در ای مساوی به جای آی اکس بذارم آی اکس نسبت به سنتروی به اضافه ای وای سی به توان دو و بعد طرفین این رابطه رو به یه دونه وای سی ای تقسیم کنم. وای سی پی میشه مساوی با خط کسری آی اکس نسبت به سنتروی بخش بر وای سی ای به اضافه یه دونه وای سی ای که بره میشه وای سی. خب این تفسیرش چی میشه؟ تفسیرش این میشه که همواره وای سی پی از وای سی بزرگتره. چقدر؟ به اندازه این مقداری که اینجا به دست اومده و این مقدار هم همیشه مثبته. Second moment of inertia with respect to center of area around x axis بخش بر وای سی ای همگی مثبت اضافه وای سی. اکس سنتر آف پرشر رو اگر چنانچه بخوایم به دست بیاریم چی کار باید بکنیم؟ باید بیایم برایند نیرو رو در اکس سنتر آف پرشر ضرب کنیم. پس اینجا می‌نویسم برایند نیرو ضرب در اکس سنتر آف پرشر مساوی هست با دی اف ضرب در اکس. حالا این طرف عملا باید این تکرار کرده بشه. توضیح میدم روشه F در اینجا اثر میکنه. لنگرش نسبت به
این هم باید سی باشه. البته این اکسسی مربوط به اینه، این تو باید اینجوری میکشه XCP ضربه در لنگ آرمش بازوش مساوی هست با بیایم لنگر تک تک این سوزنک ها رو نسبت میمهر بایی به دست بیاریم، بعد ضربه در بازوش میشود X ضرب در یه. حالا این X ضرب در یه در واقع این سوزنک که نیرو هست ضرب در فاصلش تا اینجا که X به ما میده روی کل سطح هم که انتگرال بگیریم. خب به جای یه میتونیم بذاریم گاما Y Y C ضرب در سینوس زاویه تیتا ضرب در A به جای X C P هم خودش مساوی اینتگرال روی A به جای یه میتونیم بذاریم همین کمیتی که اینجا داشتیم گاما وای سینوس تیتا گاما وای سینوس تیتا در دی ای ضرب در ایکس گاما سینوس تیتا با گاما سینوس تیتا زده میشه میشود وای سی ضرب در ای ضرب در ایکس سی پی البته اینا تو کتاب نیست داره Y C در A در X C P مساویه با اینتگرال روی A X ضرب در Y D A باز با استفاده از استاتیک یک تعریف برای این دارید یه المان دارید مثل D A این رو در فاصله x و y در این ضرب کنیم میشه product moment of inertia که باز تو استاتیک خوندید. اگر چنانچه من لنگر نسبت به محور x رو به x نشون دادم و لنگر نسبت به محور y رو به y نشون میدم این میشه های x y پس بنابراین y c در d x c p مساوی است با های x y product of moment of inertia. باز با استفاده از parallel axis theory میتونیم بریم به جای این IXY بذاریم IXY نسبت به centroid به اضافه XC YC در A طرفین رو به یه دونه وای سی ای اگر چنانچه تقسیم بکنی اکس سی پی میشه مساوی با آی نسبت به سنتروید اکس وای بخش بر وای سی ای به اضافه اکس سی که باز دلالت بر این داره که اکس سی پی هم به اندازه این مقدار از اکس سی چطوره بیشتر. من به سه تا سوال پاسخ دادم. یک مقدار نیرو، دو راستای اثر نیرو و سه نقطه اثر نیرو که اکس سی پی و وای سی پی رو هم تو این شکل می‌بینیم. چرا توصیه نمی‌کنم این روش رو؟ علی‌رغم جذابیتی که داره چون ریاضیات محضه به خاطر اینکه عمدتاً شما میرید سراغ کمیاتی که باید دانش استاتیکی هم داشته باشید هم محاسبش بتونید بکنید و هم اینجا به خدمتش بگیرید ولی روش دایرکت آپروچ به مراتب کارگرتر است. و اما کر سرفیسز اگر چنانچه بخوام در خصوص سطوح منحنی عملا دیگه از هر من از شمسی که تقسیمشون به افقی و قائم و شیبدار موضوعیت نداره. اگر تصور کنید یه همچین وضعیتی یه ظرفی داریم به این شکل
اینجا کف زرد هست و اینجا یک منحنی دارید که مثلا اگر چنانچه بخوایم یک تغییر توی سیستم متصال تکلیف این منحنی رو مشخص کنیم، اولا این جرده هم من ماشور بزنم که بگم اینجا لن چیز هست و این تا اینجا هم آبه، ارتفاع آب هم اچ. خب پر واضح است که اگر چنانچه این مسئله رو به من بدن باید بتونم اول یه اطلاعاتی هم بدم که شکل این چی هست. اگر چنانچه من یه سیستم مختصات انتخاب بکنم، این رو بگیرم مبدا، این رو بگیرم محور X و این رو هم بگیرم محور Y، معادله این یکی معادله سهمی هست که هستش A X به OB، معادله این شکل منحنی یه سهمی هست که با همسایی با A به OB است، A X به OB. ولی میخوام به این سوال پاسخ بدم که این نیرویی که از طرف این سیار به این وارد میشه در جهت محور X و در جهت محور Y مقدارش چقدر؟ به دو طریق میتونیم این مسئله رو حل کنیم، هم از طریق دایرکت آپروچ هم از طریق این دایرکت آپروچ یا فری بادی دایگرام. من ابتدا با ساکن با استفاده از دایرکت آپروچ مسئله رو حل میکنم و بعد میرم سراغ روش این دایرکت آپروچ یا پس ما بریم دایرکت آپروچ. یاد گرفتید حداقل همینجا همینجا یاد گرفتید که اگر خواستید از دایرکت آپروچ استفاده کنید باید بیاد یه المانی بگیرید سوزنک فشار رو روی این المان به دست بیارید و شروع کنید این تکرار منطقه. شما اینجا برخلاف مسئله قبلی با یه مشکلی مواجه هستید که باید نظرتون رو به خودش جلب کنید. اگر چنانچه من این سطح رو به BS نشون بدم خیلی کوچک هست BS، سوزنک فشار روی این یه در نقاط مختلف در این راستا نیست و نمیتونم بگم حالا اگر عمود بر تابلو من واحد باشه یه اس ضرب در یه میشه سطح یه اف میشود پی در یه اس، نمتونم این تکرار بگیرم. چرا نمتونم این تکرار بگیرم؟ چون رو المان های مختلف این دی افا در یک راستا نیست. اگر یه المان دیگری با یه رنگ متفاوت اینجا بکشم برای این دی اس دی اف اینه، برای این دی اس دی اف اینه و اینا دتایی در یه راستا نیستن که چشم بسته شروع کنم این تکرار بگیرم. باید بیام این دی اف رو تجزیه کنم به دی اف در جهت اکس و دی اف در جهت وای، جدا جدا اینتگریشن انجام بدم. پس بنابراین اگر چنانچه من تجزیه کنم این دی اف رو، یه خط از این بعد یه خط هم از این بعد، بعد این می شود
یک درجت محور x، این هم میشود یک درجت محور چی؟ y. شکل رو میام اینجا بزرگ میکشم که کمی حق مطلب رو بیرون ادا کنم. اگر چنانچه این دی اس باشه، و این هم نیروی دی اف باشه، این دی اف در جهت y، این هم دی اف در جهت x. من باید بیام شروع کنم دی اف x و دی اف y رو به دست بیارم و بعد اینتگرال رو بر اساس دانشی که کسب کردم تا کنون به دست بیارم. من دوباره برای این شکل هم شروع نشه یه شکل دیگری هم میکشم و روی این شکل یه توضیحات دیگری میدم. باز اگر این دی اس باشه، از اینجا تا اینجا دی اکس، از اینجا تا اینجا هم دی وای. اگر چنانچه این زاویه رو به تتا نشون بدم، این زاویه هم چقدر دارم من سجادی؟ این زل بر این عموده، این زل هم بر این عموده، پس اگر این تتا هست این هم میشه چی؟ تتا. که عملا با این برابره. خب دی اف اکس میشه چی بچه ها؟ میشود دی اف ضرب در سینوس زاویه چی؟ دی اف وای میشه چی؟ میشود دی اف ضرب در کوسینوس زاویه دی. خود دی اف چی هست؟ خود دی اف هم اگر چنانچه روی این المان فشار پی باشه، پی ضرب در دی ای هست. اگر عمود بر تابلو واحد باشه، به جای دی ای میتونیم بذاریم پی ضرب در ارزم حضورتون دی اس. پی فشار به این المانه، دی اس هم حالا ضرب در یک هم بذارم برای اولین بار و آخرین بار که بدونیم یک عمود بر تابلوه. خب پس بنابراین از یک سو دی اف اکس میشه مساوی با دی اف، به جای دی اف میتونیم بزنیم پی دی اس ضرب در سینوس تیتا، به جای دی اف وای میتونیم بذاریم پی دی اس ضرب در کوسینوس زاویه تیتا. خیلی خوب، حالا بیایم تو این شکل ببینیم دی وای و دی اکس چی هستن. دی وای مساوی هست با دی اس ضرب در سینوس زاویه تیتا، دی وای هم دی اکس هم مساوی است با دی اس ضرب در کوسینوس زاویه تیتا. پس خوشبختانه میتونیم اینجا به جای دی اس سینوس تیتا بزنیم دی وای و به جای دی اس کوسینوس تیتا میتونیم بزنیم دی اکس. پس بنابراین دی اف اکس مساوی به جای دی اس سینوس تیتا میتونیم بزنیم دی وای، میشود پی دی وای، و به جای این هم میتونیم بذاریم پی دی اکس. و اما پی چیه؟ خب و
برای این المانی که اینجا داریم اگر چنانچه فاصله این المان تو سطح آب H باشه P هستش گاما H گاما H یه وای گاما H یه اکس. خب من باید شروع کنم از طرف این اینتگرال بگیرم که این fx رو به من بده، این هم fy به من بده، منتها این طرفش میبینم ایندکس اینتگریشن من dy گاما که ثابت میاد بیرون، ولی این h باید تبدیل به y باشه. نگاه کنید از اینجا تا اینجا y، از اینجا تا اینجا هم h، پس این همین اچه کوچیک میتونم بزنم اچه بزرگ منهای وای گاما در اچه بزرگ منهای وای دی وای. اینجا هم میتونم بذارم گاما در اچه منهای وای دی اکس. حالا میتونم شروع کنم اینتگرال بگیرم، اینتگرال دی اف اکس مساوی است با اینتگرال گاما در h منهای y یه y. خب اینجا ایندکس اینتگریشن y، y هم تغییراتش از صفر تا h، پس بنابراین fx مؤلفه افقی نیروی وارد بر سطح غیر مستوی می شود، این هم می شود گاما در اینتگرالی می شود h y منهای یک دوم y دو محاسب شده از صفر تا h. اگر چنانچه به جای y h بذاریم میشه h دو منهای یک دوم h دو، این هم میشه یک دوم h دو، پس بنابراین f x میشه یک دوم گاما h. برای دست آوردن معرفه قانون اینتگرال دی اف وای مساوی با اینتگرال گاما h منهای y در dx. خب اینجا میبینیم ایندکس اینتگریشن x، ولی اینتگرندمون بر اصل y، دو تا گزینه داریم، یا بیایم به جای y بزنیم ax2 که همه چی در اصل x بشه، یا اگر چنانچه میخوایم عملا دی اکس به دی وای تقسیم تبدیل بکنیم اون تغییر ندیم، میتونیم از طرف این دیفرنشیال بگیریم. ترجیح من اولی، یعنی بیام به جای اکس به جای بی بذارم ای اکس دو دی اکس، و بعد اینجا عملا باید حواسم باشه که حدودم دیگه سفتا اچ نیست، بلکه حدودم از اینجا تا اینجاست. و یکی ازم پرسید گفتش این مقدار چقدره، میگم باید به جای وای بذارم h، به هی تقسیمش کنم ازش جذر بگیرم، پس بنابراین از اینجا تا اینجا هستش h روی a رو به یک دو، یعنی عملا این حدود اینتگرال میشه از صفر تا رادیکال h روی a. مساوی نما اینتگرال h dx میشود h x منهای a x دو دی x میشود یک سوم a x 3 محاسب شده از 0 تا
H روی A به قوه یک دو. یه بار باید به جای X بذاریم ولی چون صفر که صفرش میکنه پس اونا باید این F Y میشه مساوی گاما در به جای X اگر چنچین مقدار بذاریم میشود H ضرب در H رو قوه یک دوم میشه H رو قوه سه دوم بخشی برای A رو قوه یک دوم منهای یک سوم A حالا به جای X باید بذاریم این میشود H روی A به قوه سه دوم H به قوه سه دوم بخش بر A به قوه سه دوم خوشبختانه بینید جملات هم یه جنس میشن چون این A هم با این A که ساده بشه میشود یک دوم یعنی این A رو میتونیم با این بزنیم اینو بنویسیم میشه A به قوه یک دوم و بعد این از جنس این میشه یک منهای یک دوم میشه دو سوم پس بنابراین F Y میشه مساوی با دو سوم گاما H به قوه سه دوم بخش بر A به قوه یک دوم حالا جالبی قضیه به این هست که این دایرکت آپروچی که با این مشخصات رفتیم FX و FY به دست آوردیم با روش فری بادی دایگرام باید جواب یکسان بده و اگر جواب یکسان نده somewhere something is fishy باید هر دو به یک جواب بیانجام و یه جورایی البته نه تو این کورس تو تمام کورس ها این موضوعیت داره بعضی اوقات به بچه ها هم بگیم موقعی که یه مسئله از سه طریق حل میکنیم به یه جواب میرسیم این کار داره ما توحید درس میدیم نظم در عین بی‌نظم قبل از اینکه بریم از طریق این دایرکت آپروچ یا روش فری بادی دایگرام هم به این جواب ها برسیم به یک سوال دیگری هم دو تا سوال دیگه هم باید پاسخ بدیم حالا فعلا ما گفتیم مقدار F چقدره؟ F Y چقدره؟ یکی پرسید F چقدره؟ مقدار این چقدره؟ میگیم مجموع مربعات اینا یعنی میگیم F هستش F X بتواند و به اضافه F Y بتواند با اصفاد از رابطه فیساف هست یعنی الان تا قلبانه چی رو گروه تابلو میبینید با اصلاح در ایک آپروچ من تونستم مقدار نیرو رو به دست بیارم ولی نه هنوز تونستم جهتش رو به دست بیارم نه تونستم چی رو به دست بیارم نقطه اکسنش خب بریم سراغ نقطه اصل یعنی بگیم این F X کجا اثر میکنه F Y کجا اثر میکنه بعد این مختصات رو دلینیت بکنیم روی صفحه مختصات از اون نقطه خط عمود بکنیم بچی منحنی و بگیم این نقطه اثر نیرو روی منحنی میشه که اونم باز یه مقدار نیاز به جبر کلاس ششم متوسطه داره خیلی خوب بچه ها اگر چنانچه من بخوام برم و برو به اصطلاح نقطه اثر FX و نقطه اثر FY رو به دست بیارم همون تدبیری که توی مباحث قبلی به خدمت گرفتم هم اینجا باید عملیاتی کنم یعنی بگم چی؟ یعنی بگم این سوزنک DF در جهت محور X یه لنگری نسبت به محور X به من میده که این اگر چنانچه رو کل ارتفاع یا
افق اینتگرال بگیرم باید معادل لنگری باشه که f x به من میده. پس بنابراین محاسبه نقطه اثر f x چه نیرویی هست؟ ما همین یه شکل اینجا بکشیم و این وضعیت نیرو رو مشخص کنیم. این محور x ما هست، این محور y ما هست، این هم شکل سهمی هست، این هم سطح آبه. الان ما رفتیم f x و f y به دست آوردیم، در واقع این شده f x ما و این هم شده f y ما. منتها نمیدانیم فاصله این توافق چقدره، نمیدانیم فاصله این تا محور باید چقدره. میگیم لنگر FX نسبت به، یعنی در واقع فاصله اینو بذارید، مثلا اینو بذارید Y CP، لنگر FX نسبت به محور X میشود FX ضرب به Y CP. ما دنبال Y CP هستیم. حالا باید بریم برای این تک تک دی اف اکس ها لنگر رو حساب کنیم نسبت به محور اکس، اینتگرال کنیم دی اف اکس ضرب در فاصلش تا محور اکس. تو این شکل لطفا نگاه کنید، این دی اف اکس فاصلش تا محور اکس میشود وای دیگه، پس می شود در در باید. حالا دی اف اکس چی بود؟ دی اف اکس هم اینه، پس می شود مساوی با اینتگرال گاما در اچ منهای وای در دی وای، این باید ضرب در وای بشه چون همیشه هم برعکس وای بتونیم بزنیم صفر تا اچ مساویه با گاما میاد بیرون اچ وای میشود یک دومه آی من سجادی اچ وای دو وای دو دی وای منهای یک سومه وای سه محاسب شده از سه تا اچ، یه با پیشه وای اچ یه با پیشه وای سه. اگر چند جای گذاری کنید میشه یک دوم منهای یک شیشم، میشه یک سوم، میشه یک شیشم گاما اچ سه. خب بریم به جای اف اکس هم مقدار بذاریم، اف اکس هم به دست آوردیم چقدر بچه ها؟ بریزید اف اکس هم آوردیم یک دوم گاما اچ دو. ضرب در وای سی پی گاما با گاما اچ دو با این توان سه، از اینجا وای سی پی میشه مساوی با یک سوم اچ. خیلی دقیق باشید ببینید چجوری روش این دایرکت آپروچ هم ما رو به این جوابا میرسونه، چون این مهمه که اگر چنانچه ما در این دایرکت آپروچ بریم به جواب دیگه برسیم دیگه باید عذاب بگیریم. این میشه وای سی پی. بریم سراغ محاسبه اکس سی پی. باید بیام اف وای رو، یعنی این اف وای رو ضرب در این فاصله که اکس سی پی هست بکنم. بعد این رو مساوی با اینتگرال این سوزنک ها، این سوزنک هایی که اینجا داریم ضرب در فاصله شون تو محور x، یعنی اون بازوشون که میشه x، x ضرب در دی اف وای. این مشکلی نداریم باهاش، این رو باید بنویسیم اینتگرال به جای دی اف وای باید بذاریم گاما در اچ منهای وای
در دی اکس این تو اینجا دی وای هر ضرب در اکس. خب ملاحظه میکنید اینجا هم میتونیم بنویسیمش اف وای ضرب در اکس سی پی مساوی با به جای وای میتونیم بزنیم ای اکس دو میشود صفر تا h روی a به توان یک دوم گاما در حالا x هم من ضرب میکنم میشود h x منهای a x dx. شروع کنیم اینتگرال بگیریم به جای f y هم مقدارش میذاریم f y هم به دست آوردیم این مقدار پس بنابراین دو سوم گاما h به قوه 3 دوم a به قوه 1 دوم ضرب در x سی پی بچه اینا تو کتاب نیستادن مساویه با اینتگرال از 3 تا h روی a به قوه 1 دوم بعد میتونستم دیگه شروع کنم اینتگرالانم بگیرم دیگه بگیرم خواهد دوباره بنویسمش اینتگرال خوب و مات که خودش h x d x می شود یک دومه h x دو منهای a x سه می شود منهای یک چهارمه a x چهار محاسبه شده از صفر تا h روی a دومه یک دومه مساوی بود گاما در به جای ایکس باید بذاریم این مقدار به توان دو که برسه میشود یک دومه خب این اچ در این که به توان دو برسه توان بر از بیان میره میشود اچ دو روی ای منهای یک چهارم ای h x به قوه 4 میشه h2 روی a2 باز دوباره این a با این توان زده میشه و میشه h2 روی a یک دوم منهای یک چهارم یک دوم میتونیم بنویسیم دو چهارم منهای یک چهارم میشه یک چهارم پس میشود یک چهارم دامان h به قوه دو بخش بر این مساوی هست با دو سوم دامان h به قوه سه دوم بخش بر a به قوه یک دوم ضرب در x سی پی گاما با گاما زده میشه از اینجا x سی پی میشه مساوی با سه میاد اینجا میشه سه هشتم حالا ما میمانیم و این کمیاتی که اینجا هست h به قوه دو بخش بره یعنی دوی منهای چقدر یک و نیم میشود h به قوه یک و نیم به یک دو بود این هم میاد این a دوم میره میاد توی چیز میشینم a به قوه یک دوم یعنی عملا x سی پی میشود سه هشتم h روی a به قوه یک دوم کسی میتونه بگه چرا اینجا جایی هست که آرمند اسم هم مهدری نیاز به نمره داره اگه جواب بده میپرم ها دیگه لازم هم نیست روی پایی بزنه چرا اینجا واحد اکس سی پی با این طرف نمیخونه چون ایچه وقتی برای ای بکنیم
باید ببینیم این A دیمانسیونش چی هست. اگر دیمانسیون A رو بدونیم میتونیم دیمانسیون XCP رو به دست بیاریم. دیمانسیون A چیه؟ Y مساوی با A X2. اگر چنین رابطه بخواد از نظر ابعادی درست باشه، دیمانسیون x چی هست؟ L. درسته؟ دیمانسیون y هم که L. پس باید A دیمانسیونش چی باشه؟ یک به روی L باید باشه که با این زده بشه. حالا بذارید اینجا به جای A بذارید یک روی L. این هم L میشه L2. L2 با یک با L. خراب کرده ای گفته بودی؟ تمام. من هم امیدم رو به همون فوتبال گذاشتم. فوتبال ما فوتبال بلد نیستیم چی کار کنیم؟ باید ببریمتون در نبردی از یه دره 25 متری بیندازیمتون دو تناب چجوری برمی گردیم بالا؟ اینا رو برمی گردیم بالا توی تنگ قاسمی که ما رفتیم یه نیسان بردمون تو بالای تنگ را همون کرد که خودمون اومدیم 12 رو فروت داشت. خدا شکر فوتبال بدن حالا اون خوبه یا آدم میمیره یا نمبر رو میگیره. خب میبینید چقدر لذت بخشه؟ لذت بخشتر میشه اگر از طریق چی برم کنم شاسی ها؟ تریبال دیاگرام. اگر توی کورس اون لذت از یه دستتون بیاد دیگه بل نمی کنید درس. خب سالی عجب خیلی لذت بخشه ولی خب اصلا همین نرگی هم کنم چی؟ همین نرگی بخشه اینجا رو نمی کنم. اتفاقا سال ابرانی بوده که از همین اینا برسید که همین جواب ها سالی عجب واقعا لذت بخشه ولی دیگه این همین اول امتحان وقتی شما گرفتید بیدید دوست دارم بله. حالا بریم سراغ روش تریبالی دیاگرام. من میتونم برم کلاس دارم بفهم. بریم سراغ ترسیم پیکره آسان. همین توی شکلی که شما میبینی باید بیان از اینجا نقطه ASH بذاریم، یه خطی به موازات محور X، از این نقطه هم یه خطی به موازات محور Y، و بعد برای چی پیکره آسان ترسیم بکنم؟ برای این ناحیه گیجی ایجاد میشه. بگی ماشاءالله هممون رشته راه ساختمان هستیم، میدونیم که اگر چنانچه خواستیم برای قسمت هاشو زده پیکره آزاد ترسیم بکنیم باید بیایم دو نوع نیرو رو شناسایی کنیم. ما این مرد سجادی بادی فورس سرفس فورس. خب اول بادی فورس. بادی فورس رو اگر چنانچه خواستیم روی این بذاریم میشه نیروی بس. باید برای نیروی برد موقعی که میخواییم بزنش رو پیکر آزاد باید سه تا چیز رو مشخص کنیم: مقدارش، نقطه اثرش و چی؟ راستاش. چون پیکر آزاد بدون این سه تا که نمیشه جلوش ببریم. پس یادتون باش بعد نیروی دیگری که باید بزنیم، چون این قسمت هم باید از اونجا جدا کنیم، باید اثر چی بزنیم؟ میشه این
اینجا نیرو بذارم؟ نه سنت آزاد آقا نیروی نوشوش نیست دیگه. آقای مسجادی دفعه شک میکنه، میگه آقای آبیدینی هوا پیدار روی اثر میکنه. آقای بله هوا اثر میکنه، فشار اتمسفری که روی اثر میکنه اینجا هست، اینا هم دیگر رو کنسل آوت میکنه. و اما یه سطح دیگری داریم که باید اثرشو بذاریم. بچه ها من اون نیرویی که حساب کردم FX و FY نیرویی بود که آب به سطح وارد میکرد. اینجا باید چی بذارم؟ نیرویی که سطح به آب وارد میکنه. خیلی مهمه اینا تمیز دادنشا. نیرویی که سطح به آب وارد میکنه با نیرویی که آب به سطح وارد میکنه مطابق عمل و اشتاد من یکی هستم و جهتشون چطوره؟ فرق کن. من میام این دوتا نیرو رو که چون اسمش هم فرق میکنه، نیرویی که سطح به آب وارد میکنه معرفه افقیش رو به بار اکس، معرفه قایمش هم به آره بار. البته یه سوال دیگه هم اونجا باید پاسخ بدم که حتما مد نظرتون باشه که بالاخره این اکس سی پی که به دست آوردیم، وای سی پی رو هم که به دست آوردیم، بعد چجوری بدیم نقطه اصلا که اف روی چیز میذاره به دست بیاریم. شاید خانم مهندس من رو دوربین هدایت کنیم به اینجا، این رو هم بگم و بعد برگردم به این مطلب. نگاه کنیم من رفتم این محور اکس منه، این محور وای منه، این هم شکل من هست و رفتم نقطه اثر نیرو رو به دست آوردم اینجا. یعنی من میدونم از اینجا تا اینجا چقدره و میدونم از اینجا تا اینجا چقدره، ولی هنوز نمیدونم که خود F کجا روی منحنی اثر میکنه. چهار بار بکنم. اگر چنانچه از این نقطه یه خطی عمود کنم برای سطح، هر چی که خط عموده کتی رو قطع کرد، منحنی رو قطع کرد، میشه نقطه اثر نیروی F. خب اون نقطه رو چجور به دست بیارم؟ میگم من اگر چنانچه اینجا یه دونه مماس بکشم، این مماسه هستش دی وای به چی؟ دوره ایس. قبوله؟ مشتق گرفتم؟ در نتیجه اگر چنانچه این دو تا خط بر هم عمود باشن، ضریب زاویه این خط رو ام یک نشون بدن، ضریب زاویه اون رو به ام دو نشون بدن، حاصل ضرب ام یک ضرب ام دو چقدره؟ این ما دوره چیه؟ دبیرستان. ام یک ضرب ام دو مساوی منهای یک، حاصل ضرب ضریب زاویه منهای یک. حالا اگر چنانچه این M1 باشه، این میشه M2 که همون دو AX. پس بنابراین میتونم بگم M1 که میخوامش، M2 هم که هستش چی؟ دو تا AX مساوی با منهای یک. پس بنابراین M1 میشه مساوی با یک منهای یک بخشی بر دو AX. اش نقطه هست که این خط منحنی رو قطع میکنه. خب حالا من یه مسئله دارم که یه نقطه دارم و ضریب زاویه هم دارم، میتونم معادله خط رو بنویسم. معادله خط میشود وای منهای وای سی پی مساوی با
ضریب زاویه ام یک در ایکس منهای چی بچه ها؟ حالا اگر چنانچه من این اکسن هم که این قرد میکنه به اکس یک نشون بدم که دفعه با این اکس باتی نشه خیلی ارزشمنده، هرچند که از نظر چیز یکی هستن چون من باید برم بعد این منحنی با این مسایده اکس دو رو با این خط برخورد بدم تو نقطه برخورد، چون چی به دست بیاد؟ این نقطه به دست بیاد. میتونم بگم با این مسایده با بای سی پی به اضافه یک روی دو تا ر منهای x1 مساوی با x1 منهای x3. که این هم با یک میشه. بعد یه منحنی دیگر هم داریم با یک مساوی با x1 توان دو. این معادله سهمیه هست، اینم معادله خطه هست. اینا رو که با هم برخورد بدیم چی به دست میاد؟ دو معادله و دو مجهول x1 و y1 به دست میاد. ممکنه آقای من سجادی میگه میکنه یکم بیشتر توضیح بده چی با چیه؟ میگیم با یکا با یکا یک هستن، پس با طرف دوم با هم برابر باشن، طرف دوم که با هم برابر دیم معادله بر حسب x1 به دست میاد. این حلش میکنیم میزنیم که یک از نام با یک رو به دست میدن. خب پازل قضیه این هست که ببینیم این روش هم به هم اونها می انجامه یا نه. اگر چنانچه این روش هم به اونها بی انجامه فب المراد اگر این انجامه something somewhere is میشه. ما میتونیم به رایان این نیرو چه کنیم؟ خانم منشاسی ها به رایان دیگه رو میتونیم چهار کنید؟ به دست بیاد اسمش به ذهن بگید. این هم که اسمش باشیم دبلیو، این هم که آر اکس آر وای. حالا این که افکت دبلیو رو چون به دست میاریم الان میگیم خدمتتون چجور این آن به دست میاریم. منطقا قبل از اونا رو به دست بیاریم بگیم مجموع نیروها در جهت محور چی؟ x مساوی با 3. یه جهت مثبت هم انتخاب بکنیم، این باعث میشه که f1 منهای آره x مساوی چی باشه؟ 0 باشه. از اینجا آره x میشه چقدر؟ f1. بچه ها F1 چقدره؟ از اینجا تا اینجا چقدره؟ گاما H نه؟ این هم که H پس میشه یک دوم گاما H2 ضرب در یک، یک دوم گاما H2 ضرب در یک. حالا بچه ها FX نگاه کنید ببینید همین مقداره؟ کدومش رو هم داره؟ دوم خیلی راحت داره. حالا اون یکیه آره با مجموع نیروها در جهت محور وای هم باید صفر باشه، مثبت هم این بگیریم. منهای دبلیو به اضافه آره وای مساوی به صفر، آره وای میشه مساوی با دبلیو. یعنی وزن آبی که توی این ناحیه محصول شده است. اف وای رو چقدر به دست آوردیم بچه ها؟ دو سوم گاما در این. ببینیم اینم همونو میده. من اگه بخوام وزن آبی که اینجا از به دست بیارم باید چیکار کنم؟ باید این سطح هاشون زده رو به دست بیارم ضرب در یک کنم تا بشه حجم سطح هاشون زده، ضرب در چی کنم؟ گاما کنم. و اما این سطح هاشون زده چی هست؟ برای اینکه سطح هاشون زده رو به دست بیارم میگم کل این مستطیله سطحش هستش این ضرب در این ها کل مستطیله. اگر اون منهای این زیره رو کنم بالا یه به دست میام. پس بنابراین اول یه به دست بیارم اینش مساویه
H ضرب داره H به A به قوه دوم، این میشه مساحت مستطیل منهای اینتگرال. حالا اینتگرال هم اینجوری میگیریم، یه المان اینجوری میگیریم، مساحت این المان رو حساب میکنیم، از صفر تا این اینتگرال میگیریم، این میشه y dx مساحت این هاشو زده، بعد چون dx اینتگریشن میشه صفر تا h روی a به توان یک دوم مساوی با a مساوی با h به قوه سه دوم بخش بر a به قوه یک دوم. این اولی منهای به جوی بای باید بزنیم چی بچه ها؟ x a x دو بخش رو کنیم اینتگرال بگیریم میشود یک روی سه a x به توان چقدر؟ 3، چون این ax2 هست دیگه اینتگرالش میشه 1 سوم x3 محاسبه شده از 0 تا چقدر؟ a میشه مساوی. خب اگر چنانچه به جای x بذارید ax روی خوبه 1 دوم با این a هم ساده کنید جنسش با این 1 میشه 1 منهای 1 سوم میشه 2 سوم h به قوه 3 دوم بخش بر a به قوه 1 دوم. این مساحت a مساحت قسمت هاشون زده است، باز ضرب در یک همون باید تابلوش بکنیم تا بشه 8 ضرب در 2 کنیم، پس بنابراین w میشه مساوی با 2 سوم 2 h به قوه 3 دوم بخش بر a به قوه 1 دوم. این همون چی است بچه؟ این همان کمیتی هست اینجا به دست بود. جلسه قبل گفتیم مجددن هم میتونیم روی نکته تأکید داشته باشیم، شاید این هم از حسن روش فیلبرت دیاگرام هست که ما رو هدایت میکنه به سمت نقاط اثر. شکلن اگر من دوباره اینجا بکشم هم مطلب بهتر ادا میشه تو این شکلن شلوغش بکنم. این محور وایه، این محور اکسه، این هم شکل سهمیه و اینجا هم تا این ارتفاع هم آمه. بچه ها من رفتم حالا یه نکته دیگه هم قبل این بگم، این دبلیو که من به دست آوردم به من آروای رو میده ولی نقطه اثر آروای رو نمیده، باید برم نقطه اثر وای رو در بیرون به دست بیارم. و بعد نکته ظریف قضیه این هست که اگر چنانچه این F1 باشه این هم W باشه، بچه ها برایند آره اکس آره وای باید از کجا بگذره؟ این تری فورس ممبره، یعنی در واقعی باید ادامه بدم، این هم باید ادامه بدم، باید بگم نیروی افی که روی این نیروی آلی که روی این اثر میکنه باید از این نقطه بگذره، یعنی عملا یه همون برای بکشم این میشه نیروی آر که بعد این میشود آر وای، این هم میشود آر اکس. من جلو جلو افی رو میدونم کجا اثر میکنه، F1 اینجا اثر میکنه یک سوم H، از کجا به دست آوردم اینو؟ جلسه قبل نگاه کنید ببینید آره X هم همین مقدار داده چیزشو، اونجا نگاه کنید ببینید آره X یا FX هم همینه، پیداش کردید؟ یک سوم H بعد آروای هم این فاصله که با این فاصله یکیه. خب من اگر چنانچه بخوام از اینجا تا اینجا به دست بیارم باید چه کار کنم؟ باز سراغ
چیز میدم، میگم این شکلی که من اینجا دارم مساوی هست با این منهای چی؟ منهای این اگه این مستطیل رو منهای این کنم این به دست میاد. پس بنابراین اگر این فاصله رو به x سی پی نشون بدم W ضرب در x سی پی مساوی است با این. باید ضرب در چی بشه بچه ها؟ این مساحته ضرب در نصف این بشه دیگه. پس بنابراین خودش این هستش h روی a دوبه یک دوم، این هم هستش h، این مساحته که می شود h دوبه سه دوم بخش برای چی؟ بخش برای a به قوه یک دوم. این میشه مساحتش. این باز ضرب داره یک دوم h روی a به قوه یک دومش. بعد منهای سنتروید این ضرب داره فاصلش تا مساحتش که برس اونی، این مساحتش نه؟ دو سومه h به قوه سه دوم بخش برای قوه یک دوم. این مساحت شد، این مساحت باید ضرب داره فاصلش، فاصله سنترویدش تا محور x بشه. خب ما چجوری میتونیم این فاصله رو به دست بیاریم؟ راحت میتونیم شکلا یه بار بکشیم که شکلا رو هم قاطی نکنیم، بگیم یه همچین مسئله داریم میخوایم بریم فاصله سنترول تو محور x به دست بیاریم. میگیم یه المانی میگیریم دیگه، حالا دیگه توی این درسه یه چیزی که یاد گرفتیم زود المان بگیریم، المان بگیریم، لنگر این المان رو نسبت به چی؟ محور x برای به دست بیاریم، اینتگرال بگیریم، بعد معادل اینتگرال این ضرب در فاصله از اینجا تا اینجا بزنیم. خب مثلا که به دست آوردیم شده دو سوم h به قوه سه دوم بخش بر a به قوه البته ببخشید من همش میگم این ایه ایه این قسمت من باید بدم این مساحت این قسمت به دست بیارم، اینجا هم باید این اصلاح کنم ایه این قسمته با این ایه این فرق میکنه، این ایه که من دست آوردم باره اینه یا این قسمت، یعنی من باید این یکی رو مبنا قرار بدم که اینجا بزنم یک سوم ای هش رو قوه هش روی ای قوه سه دو منهای یک سوم A H روی A به قوه سه دوم. این میشه مساحت این قسمت. حالا باید ضرب در این بکنم که حالا دارم این حساب کنم، پس اینم درستش میشود یک سوم A h روی a به قوه سه دوم، این ضرب داره x سی پی x x پرایم بزنیم چون به یه چیز دیگه نشون دادیم x پرایم سی مساوی. حالا این مساحتش میشود y دی a y دی x، این هاشو زده میشه y دی x، فاصلش در این هم اکسه. بعد هم باید اینتگرال بگیریم چون دی اکسه میشه صرف تا اچ روی ای به قوه یک دو ساده کنیم، یک سوم ای در اچ
روی A و B سه دوم ضرب در X prime C این X prime C اینجا میشه مساوی با یعنی کل این میشه معادل این خیلی خوب این هم باید بنویسیم X ضرب در این پس میشه A X X ماسوشه از صفر تا H روی A و B یک دو این میشه مساوی با یک روی چهار A X به قوه چهار محاسبه شده از صفر تا H روی A به قوه یک دوم این هم میشه یک رو روی چهار A این هم که به چیز بشه میشه H به قوه دو بخش بر چقدر A به قوه دو این هم میشه یک چهارم A دیگه هست میشه میشه H دو روی A بریم جاوب زاری کنم علل اصول من باید چیکار کنم؟ باید بیام این رو بخشی برای این کنم تا x پی بعد اینجا بزنم پس بنابراین به جای این ضرب در این اینجا باید بزنم x پرایم سی بگیرم به جای کل این میزنم بیرم یک چهارم h بکنم پس بنابراین میشه مساوی با اینجا میمیستم میشه حالا که شکرش رو نکنم چون میخوام مقایسه کنم این جواب رو با هم مقایسه کنم بگم W ضرب در X CP مساوی بچه ها این X ضرب در X به قوه 3 دوم در X به قوه 1 دوم میشه 4 دوم میشه H دوم یک دوم هم که اول میمیسیم بعد این A به قوه یک دوم هم در A به قوه یک دوم میشه A پس بنابراین کل این میشود یک دوم H دوم منهای H دوم هست منها اینجا چی؟ اینجا باید به جای این بذاریم یک چهارم H دو روی A خب این حاصل این میشه از مساوی با یک دوم منها یک چهارم میشود یک چهارم H2 روی A بعد بجای دبلیو هم بریم مقدار بذاریم دبلیو هم داریم دبلیو هم داریم دو سوم گاما H البته اینجا باید اینا رو A میذاشتیم دیگه گاما هم نداریم چون همه اینا بر حسب سطح بودن دیگه گاما نداره میشه دو سوم گاما هیچی H به قوه سه دوم بخش بر A به قوه یک دوم ضرب بر X سی پی مساوی با یک چهارم H روی H به قوه دو بخش بر ساده کنیم x سی پی میشه مساوی با سه میره اون بر دو میاد مخرج و اما h ها دو منها یه چیز میشود h رو به یک دوم a هم که ساده بشه میشه رو به یک دوم بچه این همین جوابی که اینجا به دست کنیم سه هشتمه H روی A به قوه یک دو این هم سه هشتم H روی A به قوه یک دو هم تونستیم نقطه اثرش رو به دست بیاریم محل برخورد این دو تو نیروه و هم از این به بعدش مشترکه من راه حل دیگری به ذهنم نمیرسه که این نقطه رو به دست بیارم چه روش فری بال دایگرام چه روش دایرکت آپروچ برای به دست بودن این نقطه باید هم مسیری که اونجا دنبال کردیم رو ادامه بدیم البته بیشتر چون ما با مؤلفه ها کار داریم با مؤلفه ها کار داریم بهتر است که تدبیر یه نکته دیگری که تو ذهنتون باید به عنوان یه دغدغه مطرح باشه حتماً باید این سوال رو از خودتون یا از من یا از هر کس دیگه بپرسید این هست
دورانی هم در حال تعادل دورانی چون برنامه نه باید نشون بدیم که لنگر این نیروها نسبت به هر نقطه صفره. اینو باید نشون بدیم. ما جلو جلو تو فریبال دیاگرام اینو لحاظ کردیم، میگیم چون هر سه تا نیرو از یه نقطه میگذرن حالا هر نقطه دیگری هم بگیری لنگر اینا صفر میشه. مثلا نگاه کنید این نقطه A و B رو بگیری، نگاه کنید آر وای با دبلیو برابره. در نتیجه اگر چنانچه این آر وای یه لنگر اینجوری ایجاد بکنه، نه اینکه با دبلیو که اینجوری ایجاد بکنه کنسل آر بشه. اف یک و آر اکس هم نه اینکه من برابر هستن، موقعی که اف یک اینجوری ایجاد بکنه اف آر اکس اینجوری ایجاد بکنه دوباره هم دیگر چکار کنن؟ کنسل آر بکنه. از حوصله همگی سپاسگزار هستیم. تا انشاءالله روز شنبه همگی رو به خداوند یکی